ما از شمال به دریای خزر و از جنوب به خلیج فارس و دریای عمان دسترسی داریم. پس میتونیم با ایجاد یک آبراهه مصنوعی بین این دوتا هم امکان حمل و نقل دریایی رو در داخل کشور ایجاد کنیم و هم با مستقر کردن تأسیسات شیرین‌سازی در کنار این آبراهه دسترسی به آب شیرین توی مناطق کویری رو بهتر کنیم. خب راجع بهش صحبت میکنیم. سلام. از دهه 40 خورشیدی تا به امروز افراد مختلفی پروژه‌ای را پیشنهاد دادن تحت عنوان ایران رود که این مسئله را مطرح میکنه که چون ایران از شمال به دریای خزر و از جنوب به خلیج فارس و دریای عمان دسترسی داره، میتونه با ایجاد یک آبراهه مصنوعی بین این دو نقطه امکان حمل و نقل دریایی در داخل کشور رو ایجاد کنه و با پر کردن کویرهای داخل کشور و تبدیل اونها به دریاچه از گسترش کویر در بخش شرقی کشور هم جلوگیری کنه. این پروژه برای اولین بار تو سال 1345 توسط فردی به اسم هومان فرزاد نوشته و به عنوان یک طرح به سازمان پژوهش‌های علمی و صنعتی کشور ارائه شد که برای اجرای اون 3 مسیر رو مورد بررسی قرار دادن. مسیر اول که از بخش غربی کشور عبور می‌کرد به علت وجود رشته‌کوه زاگرس و البرز رد شد. مسیر دوم که از بخش مرکزی کشور عبور می‌کرد به علت وجود کلانشهرها و همینطور رشته‌کوه البرز کنار گذاشته شد و در نهایت مسیر شرقی به علت تراکم پایین جمعیت و در عین حال وجود کویرها به عنوان مسیر مناسب انتخاب شد. در عین حال این ادعا را مطرح کردند که دشت جازموریان، کویر لوط و دشت کویر به طور طبیعی از اطراف با رشته‌کوه‌ها احاطه شدند و مثل یک کاسه‌ای میمونند که اگر با آب پر بشه در نهایت 3 تا دریاچه مصنوعی در بخش شرقی کشور شکل میگیره. هرچند که این ادعا در اون زمان قابل اثبات نبود، اما سالها بعد فردی به اسم مهندس شاه بوداقی با استفاده از مدل سازی سه‌بعدی و توپوگرافی ایران ادعای احاطه شدن این 3 نقطه با رشته‌کوه‌ها رو اثبات کرد و با اعداد و ارقام مشخص به بررسی نحوه پر شدن این 3 نقطه پرداخت. بر طبق این محاسبات برای پر کردن جازموریان باید کانالی در فاصله 10 متری زیر زمین به طول 91 کیلومتر احداث بشه تا در دشت جازموریان دریاچه‌ای به عمق 533 متر و وسعت 21000 کیلومتر مربع ایجاد بشه و در ادامه با ایجاد کانالی زیرزمینی بین دریاچه ایجاد شده و کویر لوط به طول 35 کیلومتر کویر لوط هم مملو از آب بشه تا دریاچه دوم با عمق 865 متر و وسعت 76000 کیلومتر مربع شکل بگیره و در نهایت هم با ایجاد یک کانال به طول 21 کیلومتر و حداکثر عمق 100 متری بین دشت کویر و دشت لوط دریاچه سوم با عمق 865 متر و وسعت 85000 کیلومتر مربع شکل بگیره. در این حال هم برای اینکه حمل و نقل دریایی از شمال تا جنوب کشور اتفاق بیفته لازمه که آبراههای قابل کشتیرانی بین این دریاچه‌ها دریای عمان و دریای خزر ایجاد بشه تا در نهایت ساختار کلی پروژه بر روی کشور و همین شکلی که روی صفحه مشاهده می‌کنید شکل بگیره. حالا با تمامی این نکاتی که تا الان گفتم با توجه به تشدید بحران آب طی یک دهه گذشته در کشور هدف دومی جدایی از حمل و نقل دریایی برای این طرح تعریف شده. اونم استقرار تأسیسات شیرین‌سازی در کنار این دریاچه‌ها و رسوندن آب شیرین به مناطق کم آب کشور. احتمالاً الان دارید با خودتون فکر می‌کنید که این طرح خیلی خیالیه. اصلاً مطرح کردنش هم عقلانی نیست. ولی بهتون پیشنهاد می‌کنم این عنوانی که روی صفحه می‌بینید رو داخل گوگل سرچ کنید تا متوجه بشید پیشنهاد این چنین طرح‌هایی صرفاً خلاصه به ایران نمیشه و همه جا هم وجود داره. اما پیشنهاد یک طرح با اجرای اون مسئله کاملا متفاوتی. در رابطه با این طرح خاص اطلاعات و جزئیات دقیق‌تری نمیشه پیدا کرد. افرادی هم که طرفدار اجرای این پروژه هستن با کلیگویی و تاکید زیاد بر مزیت‌هاش و همینطور مطرح کردن این پروژه به عنوان بهترین راه برای حل بحران آب سعی میکنن از معایب این طرح که کم هم نیستش رد بشن. اون چیزی که در رابطه با این طرح اهمیت داره اینه که حجم عظیمی از آب شور دریا قرار وارد کویرهای ایران بشه و با توجه به اینکه ما در کمربند بیابانی دنیا قرار داریم و مقدار تبخیر توی این محدوده 3 برابر استاندارد جهانیه، اون حجم عظیم آب وارد شده قرار تبخیر هم بشه و باید دوباره با آب دریا جایگزین بشه و این روند تبخیر و جایگزینی باعث انباشت نمک توی این محدوده میشه. در کنار اون این مسئله رو باید بهش توجه کنیم که این آب شور ممکنه به نحوی به سفره‌های آب زیرزمینی نفوذ پیدا کنه و در صورت بروز این اتفاق خسارات جبران ناپذیری به منابع آب زیرزمینی کشور وارد میشه
اون هم منابع آبی که همین الان در نقطه بحرانی قرار داره. در این حال باید این مسئله رو هم تو ذهنمون داشته باشیم که درسته که این 3 محدوده با کوه‌ها احاطه شدن و مثل یک کاسه میمونن، اما کشور ما یک کشور زلزله خیزه و اگر ورود این حجم از آب به این مناطق باعث فشار آوردن به گسل‌ها بشه و زلزله بزرگی مثل زلزله اخیر ترکیه اتفاق بیفته، ممکنه که این کوه‌ها در جای شکافته بشن و به یک بار حجم عظیمی از آب وارد بخشی از کشور بشه و امکان زیست اون محدوده رو از بین ببره. حالا حتی اگر هیچ کدوم از این مسائل هم اتفاق نیفتد، ما برای اجرای این طرح چندین شهر آبادی رو غرق می‌کنیم، آثار باستانی که ممکنه تو این محدوده وجود داشته باشن رو دفن می‌کنیم و هزاران هزار نفر رو کوچ میدیم، اونم برای طرحی که خیلی از ابعاد اون مشخص نیست. اما با تمامی این تفاصیل شاید این سوال پیش بیاد که ما چرا به جای ایجاد دریاچه ابعاد این پروژه رو تنها به ایجاد یک کانال آبی قابل کشتیرانی مثل کانال سوئز، کانال پاناما یا کانال ولگا-دون تغییر دادیم تا اینجوری از خساراتی که ممکنه پیش بیاد جلوگیری کنیم. اینجاست که میتونیم به گزارشی که اخیراً مرکز پژوهش‌های مجلس منتشر کرده استناد کنیم. این مرکز تو شهریور ماه 1401 گزارشی رو منتشر کرده تحت عنوان بررسی کارشناسی جنبه‌های مختلف کلیات طرح اتصال آب‌های شمال جنوب ایران و تو این گزارش اشاره میکنه که تو سال 1376 جهاد سازندگی مطالعات کاملی رو حول محور پروژه اتصال دریای خزر و دریای عمان انجام داده و در نهایت آبراهی رو به طول 2000 کیلومتر، عرض کف 31 متر و عرض فوقانی 58 متر پیشنهاد داده که حجم آب مورد نیاز برای این آبراه 500 میلیون متر مکعب در ساله و قرار منابع آبی خودش رو از آبهای سطحی، سیلاب‌ها، دریای خزر، دریای عمان و منابع آب ژرف و داخلی تامین کنه. پروژه 15 سال طول میکشه تا ساخته بشه و هزینه اون 14 میلیارد دلاره. هرچند که 2 هدف حمل و نقل دریایی و تأمین آب به عنوان اهداف اصلی طرح مطرح میشه، اما به هر 2 هدف ایرادات زیادی وارده. در رابطه با حمل و نقل دریایی با توجه به ابعاد آبراه، حداکثر ظرفیت شناورهای عبوری از آبراه تنها 5000 تنه که این هم به شدت کارکردهای حمل و نقل دریایی آبراه رو برای جذب بارهای بزرگ مقیاس و بارهای نفتی با مشکل مواجه میکنه. و اگر میخواید بهتر متوجه بشید، باید اینو بگم که حداکثر ظرفیت شناورهای عبوری برای کانال سوئز 200,000 تنه و برای کانال پاناما 120,000 تن. در این حال هم برای تأمین آب منابعی در طرح تعریف شده که با توجه به وضعیت منابع آبی کشور و همینطور کویری بودن بخش شرقی به سختی قابل تأمینه و هزینه شیمی‌سازی و انتقال آب از آبراه به شهرهای کم آب هم به شدت بالاست که با توجه به این مسائل و هزاران مورد دیگه ساخت چنین پروژه‌ای منطقی نیست. در واقع حل بحران آب ایران الزاماً با ساخت ابر پروژه ها و یا انتقال آب و سدسازی تو هر نقطه‌ای که آب وجود داره اتفاق نمیافته، بلکه باید با نگاهی درست راه‌حل‌های مختلفی رو در سطوح متفاوت ارائه داد. راه‌حل‌هایی در سطح روستایی، شهری و منطقه‌ای. ما در 2 ویدیوی قبلی گفتیم که استفاده بیش از اندازه‌ای در طی سال‌های مختلف از سفره‌های آب زیرزمینی صورت گرفته و تقریباً جایی در کشور نمونده که با حفر چاه سوراخ نکرده باشیم و همیشه هم جوامع روستایی رو بابت این قضیه مقصر دونستیم. اما باید حواسمون باشه که خشکسالی و کاهش بارندگی طی دهه‌های گذشته بحران آب رو تشدید کرده و خیلی از مواقع چاره‌ای جز حفر چاه برای این عزیزان باقی نمونده، چون راه حل دیگه‌ای هم نداشتن. به همین خاطر می‌خوایم فناوری رو معرفی کنیم که راه حل جایگزین و مفیدی برای مناطق خشک کوهستانی و ساحلی کشور باشه. فناوری به اسم کلاود فیشر. این فناوری توسط شرکت آلمانی واتر فاندیشن توسعه داده شده و در واقع مه و رطوبت هوا رو جذب میکنه و اون رو به آب آشامیدنی تبدیل میکنه. اون هم با استفاده از تورهایی با الیاف خاص که در مسیر حرکت ابرها در دامنه و قله کوه قرار میگیرن و بخار آب داخل این الیاف‌ها فشرده میشه، تبدیل به قطرات آب میشه و در نهایت در مخزنی جمع‌آوری میشه که بسته به فصل و محل نصب از هر 9 متر مربع تور بین 36 تا 126 لیتر آب تولید میشه و هزینه راه اندازی این فناوری بین 1000 تا 1500 دلاره که تا 10 سال هم کارایی داره که میتونه جایگزین خیلی مناسبی برای روش‌های معمول تأمین آب و مناطق روستایی در ایران باشه. سطح دیگه‌ای که باید به شدت در رابطه با تأمین و مصرف آب مورد توجه قرار بگیره سطح شهرها و کلان شهرهای ماست. چرا که امروز نزدیک به 74% از جمعیت ایران
در شهرها زندگی میکنند و ما نیاز داریم که به سمت استفاده مجدد از آب یا بازچرخانی آب بریم. دو نوع روش استفاده مجدد از آب برای مصارف خانگی وجود داره: استفاده مجدد از آب به صورت مستقیم و استفاده مجدد از آب به صورت غیر مستقیم. ما به طور معمول آب رو از منابع سطحی یا زیرزمینی میگیریم، اگر لازم باشه اون رو تصفیه میکنیم و اگر هم لازم نباشه در نهایت اون رو به سمت شهرها برای استفاده هدایت میکنیم و پس از مصرف آب استفاده شده رو تحت عنوان فاضلاب شهری رها میکنیم و دوباره میریم به سراغ استفاده از منابع دست اول آبی و از اون برداشت میکنیم. و این روند استفاده و برداشت با توجه به افزایش جمعیت جوامع شهری خارج از توان منابع آبی ماست و باعث کم آبی میشه. در سالهایی که بارش کمتره این کم آبی رو به تنش آبی یا فقر آبی میره، در حالی که ما میتونیم آب استفاده شده یا همون فاضلاب شهری رو با دو روشی که قبلا بهش اشاره کردم به سطحی از کیفیت برسونیم که برای مصارف خانگی مورد استفاده قرار بگیرن. در روش غیر مستقیم آب برداشت شده پس از استفاده وارد یک تصفیه‌خانه پیشرفته میشه تا آلاینده‌های اون به طور کامل حذف بشن و به سطح استاندارد مورد تایید اون کشور برسن و بعد از اون وارد یک محیط حائل آب طبیعی مثل سفره‌های آب زیرزمینی، دریاچه سرد و یا یک مخزن از آب سطحی میشه تا به آبی که تصفیه شده فرصت کافی بدن که با آب‌های طبیعی مخلوط بشه و قابل برداشت برای استفاده آشامیدنی و یا خانگی باشه که این روند به تغذیه سفره‌های آب زیرزمینی و تقویت آب سطحی به شدت کمک میکنه و گزینه مناسبی هم برای شهرهای ایران محسوب میشه. اما تو روش دوم که روش مستقیم بهش میگن، آب استفاده شده وارد یک تصفیه‌خانه پیشرفته میشه و بعد از تصفیه چند باره و بر اساس استانداردهای تعریف شده هر کشور به طور مستقیم وارد چرخه مصرف میشه که بنا به دلایل و وسایل مختلف و همینطور نگرانی از سلامت عمومی جامعه این روش به طور معمول پیشنهاد نمیشه. و اگر هم میخواید بیشتر در رابطه با این دو روش بدونید میتونید به مقالات سگانه دکتر مسعود کیهانیان با عنوان پتانسیل استفاده مجدد از آب برای مصارف خانگی و یا خلاصه‌ای که آژانس حفاظت از محیط زیست آمریکا منتشر کرده مراجعه کنید. و در نهایت سطح منطقه‌ای که تاکید دوباره ما بر مدیریت منابع آبی در سطح حوزه‌های آبریزه، چرا که با توجه به این حوزه‌ها این مسئله قابل درک‌تره که اگر قرار بر بارگذاری فعالیت‌های مختلف برای توسعه سرزمینی صنایع سنگین آببر نباید در حوزه‌هایی مثل فلات مرکزی بارگذاری بشه، بلکه باید نزدیک به سواحل جنوبی باشد که اگر لازم به شیرین‌سازی آب برای این فعالیت‌ها بود هزینه کمتری رو به همراه داشته باشه. و اگر محدوده‌ای در کشور هم دچار کم آبی و نیاز مبرم به منابع آبیه و تنها راه حل هم انتقال آب بین حوزه‌ای محدوده مقصد نباید از آبی که انتقال پیدا میکنه به عنوان ابزاری برای رشد و توسعه صنایع و محصولات کشاورزی آببر استفاده کنه، بلکه باید وضعیت خودش رو تثبیت کنه و در طی یک برنامه بلند مدت به فکر زیست پایدار و توسعه مبتنی بر پتانسیل‌های خودش باشه، چرا که انتقال آب مداوم در نهایت به هر دو محدوده مبدأ و مقصد آسیب میزنه. اونچه که ما در طی این سه قسمت در رابطه با بحران آب گفتیم، تشریح وضعیت منابع آبی ایران، بررسی برخی پروژه ها که به عنوان راه حل مطرح میشن و مسئله انتقال آب بود و سعی کردیم سه راه حل هم برای بهبود وضعیت ارائه کنیم. هرچند که این صحبت ها تمامی ابعاد رو پوشش نمیده و راه حل هایی هم که ارائه دادیم تنها راه حل های موجود نیستند، اما سعی کردیم اون چیزی که در توانمون هست رو ارائه بدیم. و اگر شما دوستان هم راه حل‌های بهتری رو میشناسید با ما در بخش کامنت ها مطرح کنید و مطالب ما رو با دوستانتون به اشتراک بذارید. و در نهایت باز هم تاکید میکنم حل بحران آب نیازمند یک راه حل جمعیه.